بدم بینندگان عزیز که امشب در برنامه‌مون مهمانی خواهیم داشت. مهمان برنامه امشب آقای قهرمان سلیمانپور هستند، متولد بروکلین در ایران. آقای سلیمانپور فارغ التحصیل دکترای توسعه محیط زیست، مشاور محیط زیست کابینه بیل کلینتون رئیس جمهوری سابق آمریکا و همچنین مشاور الگور در تهیه مستندی برای محیط زیست که جایزه اسکار رو هم در بخش فیلم مستند دریافت کرده. سلام بر شما. سلام دارم خدمت شما. خب آقای سلیمانپور، بحث در مورد برق و انرژی هست. من میخوام همین ابتدا از شما بپرسم که به نظر شما مشکل کمبود برق در ایران از چی ناشی میشه؟ مشکل البته میشه مشکل رو به چندین بخش تقسیم کرد، ولی به طور کلی بخوایم صحبت کنیم، یکی ناشی از این میشه که شیوه پخش، تولید، مصرف که در حالت کلی صحبت کرده باشیم و همینطور بهره برداری بهینه از قسمت کردن تفاوت‌های بین شعبه کشاورزی و همینطور موارد مسکونی خونه ها. من فکر کنم که البته اضافه باید بکنیم که پدیده گرمایش جهان هم به این مسئله به علت کمک میکنه و به علت مثلا خشکسالی بسیار شدیدی که به وجود اومده و مصرف زیادی که اتفاق میفته در این زمینه‌ها در تمام ارگان‌های متفاوت و از طرفی بی‌رویه مصرف کردن. ولی خب به طور کلی قسمت اصلی سهل‌انگاری در اون قسمت‌های گریدها یا کابینات برقی هست که باید ذخیرهایی که انجام بدن، اون ذخایری که برق را بتونه از توانایی متفاوت خودش برسونه به توان بعدی در زمانی که کمبود برق هست. این مشکلی به طور کلی برق ایران، البته ضمن این که مشکلاتی مثل آبیاری بیش از حد و فرض کنید استحصال از مواردی که نیاز به مصرف توربین‌های داره و اون توربینا و پخش و تولیدی که در سر کشور بنا به موقعیت جغرافیایی کشور هست، خب اینا باید از نوع برنامه‌ریزی بشه و بنا به توزیع و پخش و مصرف بتونن روی اون تولید کننده ها به طور متفاوت و نه یک جا، یعنی از حالت مرکزیت باید در بیاد. من حتما میخوام امشب تو بحثمون به بحث انرژی نو اشاره کنیم، انرژی پاک، اون چیزی که موسوم هست. منتها تو ایران سالهاست که سدسازی خیلی جدی دنبال میشه. در دهه 70 شمسی به خصوص تو ایران سدسازی صنعت شد که خیلی بهش دامن زدن و بحث خودکفاییشو مطرح کردن. توجیه اغلب این سدسازی‌ها که حتی گاهی مثل سد سیون خطری برای حفظ میراث فرهنگی بود، توجیه این سدسازی‌ها این بود که این سدها ساخته میشه برای اینکه ایران دچار مشکل کمبود برق نشه. اما خب الان شاهد هستیم که کمبود برق وجود داره. به نظر شما این ارتباطی داشت این سدسازی‌ها و اصلا آیا سدسازی میتونه کمک کنه به تامین برق کشور یا نه؟ البته سدسازی در حالت سنتیش از توربینای آبی و به اصطلاح هیدرولیکه که به صورت آب را از بتونن از طریق اون انرژی را به وجود بیارن، یک به اصطلاح سنتی بود که در قدیما اتفاق میافتاد. در خیلی از کشورها هنوزم این هست، این وجود داره. البته سدسازی را نمیشه به اصطلاح گفت که ایده بسیار عالی است، در ضمنی که میتونه سد بنا بشه، ولی نیاز به صحبت بسیار زیادی داره در این زمینه در ارتباط با پوشش‌های گیاهی، خاکریزا و خاک و اینکه ضایعاتی که به وجود میاره. ولی خب امروزه به طور کلی سدسازی یک حالتی پیدا کرد که خود بانک جهانی هم حتی از دید اونها حالت متروکه شده، یعنی مخارجی که به واسطه به وجود آوردن یک سد به وجود میارن، به خصوص در قسمتایی که به اصطلاح کشاورزی و نهادهایی که زیر کشت میره و اینا، اون که مسلمه اینه که سدسازی در حالت فعلی در دنیا اونقدر از اون حالت اولیش که در دهه‌های 40-50 بود افت پیدا کرد. خب حالا که اشاره کردید این حالت افت کرده، یعنی استفاده از سدسازی، دنیا برای تامین انرژی مثلا انرژی برق چه کار کرده؟ چه الگوهایی استفاده کرده بعد از اینکه از انرژی آبی رو کاهش داده استفاده رو؟ حالا چی کار میکنه دنیا؟ ببینید الان ما در حال حاضر وارد در این میلینیوم در
قرن 21 شیوه با قرن قبلی فوق العاده فرق داره. قرن قبلی قرنی بود متعلق به اقتصادی که بیشتر روی صنایع نفت میچرخید و از چندین شرکت بزرگ دنیا کنترل کننده اینا بودن. الان اقتصاد دنیا داره میچرخه روی انرژیایی که به اصطلاح انرژی‌های تجدیدپذیر یا انرژی احیا کننده، مثل فرض کنید اتانول، مثل بایومس ها که از چوبای جنگلی و موارد جنگلی استفاده میشه، مثل فرض کنید استفاده کردن از موارد بسیار زیادیش که در قسمت غیر از بایومس باشه، انرژی خورشیدی، انرژی ترمینال، انرژی باد، انرژی که از سولفور استفاده میشه و همینطور انرژیایی که الان در حال حاضر با وجود اومدن این مسئله که در خلیج مکزیک به وجود اومد، گفتن به جای حفاری دریاها از این لحظه به بعد باید توربین‌های باد گذاشت روی دریا و اتفاقا بسیار پروژه بسیار جالبیه که در حال حاضر نزدیک به 80 میلیون در دنیا در فیسبوک رأی دادن که این کار انجام بشه. اتفاقا به توربین‌های بادی اشاره کردید، تصاویری هم از توربین‌های بادی می‌بینیم. من خودم به شمال ایران تعلق دارم و اگه اشتباه نکنم اطراف منجیل سال‌هاست توربین‌های بادی گذاشتن و هم خیلی منظره جالبی وقتی از مسیر تهران به رشت آدم حرکت می‌کنه این مسیر می‌بینه. خب به نظر شما این انرژی‌های پاک چقدر طول می‌کشه تا به ایران برسه و توسعه پیدا کنه و چگونه میتونه ایران به این مسائل بپردازه تا بتونه مشکلات برقش رو حل کنه؟ ببینید، خب مسئله ایران اگر هماهنگی در ارتباط با توسعه پایدار سازمان ملل انجام داشته باشه، بایستی که از به اصطلاح انرژی‌های نوین، انرژی‌های پاک به این طریق به وسیله به اصطلاح کاری که چون که انرژی پاک در این عصر حاضر ضمن اینکه کار به وجود میاره و شغل به وجود میاره ایجاد میکنه، در عین حال میتونه به اصطلاح یک توسعه پایدار در این مملکت جلو ببره. بسیار در این زمینه اینه که ایران به نظر من الگوهای بسیاری را میشه اینجا ما مثال بزنیم. فرض کنید کشورهایی که توی این زمینه جلو رفتن و مثلا اگر کشور آلمان رو مثال بزنیم، کشور آلمان الان تقریبا در رده صدر اول قرار گرفته از انرژی استفاده که از انرژی پاک و تا سال 2020 میره که به جای 70% که الان هست به 100% از انرژی پاک استفاده کنه و این کاملا به وجود آوردن اشتغال بسیار زیادی در جامعه هست. اون چی که باید اینجا گفت و تصویری که کشوری مثل ما باید در اینجا در نظر داشته باشه این که با توجه به اینکه وابستگی به فسیل‌های انرژی داره، اینه که انرژی قرن قبلی که مربوط به انرژی فسیل بود و این قرن چه پلی ارتباطی میتونن بین اینجا انجام بدن، میتونن داشته باشن. این پل را البته هزینه زیاد میبره، ولی مسئله اینجاست که با سرعتی که کشورهای در این زمینه انرژی پاک دارن جلو میرن، میتونه ایران ضمن این که مسائل فسیلی خودش را به اصطلاح سوخت فسیلی خودش را که خب داره، ولی در ضمن منابعی که منابع لایزال خورشیدی، منابع لایزال گریدایی که به صورت چه باتری خورشیدی و چه باتری ترمینال آبی و چه همینطور از استفاده کنید، اینه که اگر که از حالت مرکزیت در بیاره این مسئله رو و به اصطلاح و این را اشاره بده به قسمت‌های متفاوت کشاورزی و قسمت‌های نهادهای متفاوت، همینطور قسمت‌هایی که به صورت حالت محلی پیدا کنن و این محلی پیدا کردن ضمن این که در ایران خصوصی بودن انرژی هنوز به علت که قانون اساسی ایران اجازه نمیده که مثلا مسئله آب بتونه خصوصی بشه، در قانون اساسی این هست. ضمن اون در این حال خب بخش خصوصی هم که فعال نیست، ولی برای به وجود آوردن اشتغال از انرژی سبز و به صورت باید اینا رو پخش کنه در سر استان‌ها و بنا به طرح هر استان و به اصطلاح بنیه جغرافیایی و کار و اشتغالی که به وجود میارن میتونن خیلی. البته خب ایران به هر حال به خاطر وضعیت جغرافیاییش به گونه‌ای هست که تغییر داره، مناطق به هر حال کشوری خشک محسوب میشه و خب خیلی معتقدن که باید از انرژی خورشید در این استفاده بشه در این کشور. این روزا
حالا تو امریکا یه مقدار بحث بعد از این مثالی که زدید بحث خلیج مکزیک خیلی بحث انرژی‌های پاک مطرح شده، اما تو ایران یه جورایی هنوز استفاده از انرژی‌های پاک یه جورایی بحث لوکسیه. برای بیننده‌های ما توضیح بدید که چرا باید اصلا بشر امروز از انرژی‌های پاک استفاده کنه؟ این شاید سوالی باشه که تو ذهن برخی از بیننده‌ها مطرح شده باشه. ببینید، ما در این مرحله از زندگی تمام کشورها رو وقتی نگاه میکنیم و اوضاع بسیار اسفناکی که از طریق دیوکسید کربن و که به وجود اومدن گازهای گلخانه‌ای شده و گرمایشی که کره زمین داره میره به طرفش که به صورت وحشتناک و اولین کسایی که ضررش رو میبینن کشوری مثل کشورهای منطقه ماست، افت چاه‌ها، افت آب‌ها و بسیاری از نابود شدن جنگل‌ها و بسیاری از این چیزا. من فکر میکنم که در حالت کلی انرژی پاک انرژی که ضمن این که از به اصطلاح از تاثیرات به اصطلاح گرمایش کره زمین جلوگیری میکنه در حالت کلی، از طرفی در سلامتی انسان هم کمک میکنه. شما توجه کنید در تهران با این همه مسائل دود و چیزی که از طریق اگزوز و آزبست ترمزای این خودروها به وجود میاد و تنفس و اینا و گرمایشی که از طریق وارونگی هوا در اثر تعلیق CO2 و به اصطلاح برخورد این دو هماهنگی در هوا به وجود میاد. کربن بله، اینه که موارد زیادی رو میشه استورد که چرا ما به انرژی پاک نیاز داریم. انرژی پاک اصلا به طور کلی میشه گفت که وقتی شما انرژی پاک رو بذارید در مقابل کنار انرژی فسیلی، چیزی در حدود شاید ایران به اون مرحله هنوز نرسیده و زمان طول میگیره تا به اونجا برسه، ولی راه غیر از این نداره و راه چاره غیر از این نیست، چون از این قافله عقب خواهد افتاد اگر این راه را ادامه نده و از الان نهادها و یونیت هایی که نیاز برای این کار هستن به وجود نیاره. بله، برخی از کارشناسا پیش بینی کردن که چند سال دیگه منابع سوخت فسیلی مثل نفت و غیره در ایران به پایان میرسه و ایران در اون زمان دچار مشکل خواهد شد. پس به نظر شما برای اینکه ایران بتونه این مشکل رو حل کنه در آینده باید روی بیاره به سمت انرژی‌های پاک؟ بدون شک این اصلا به غیر از مسئله فقط خود مسئله ایران، اصلا در ارتباطی با مسائل جهانی و اینکه جهان داره میره به طرف اینکه انرژی‌های پاک و توسعه پایدار و اقتصاد نوینی که الان صحبتش هست، دیگه ما صحبت کلاسیک از اقتصاد قبلی نمی کنیم، تمام در چنبره همین اقتصاد به اصطلاح انرژی نوین و انرژی سبز هست که الان در حال حاضر که ما داریم صحبت میکنیم در فاصله 6 ماه یا 1 سال اتوبانی در خود بین کانادا و آمریکا که به اتوبان برقی تبدیل شده. یعنی شما در این فاصله میتونید انرژی خودتون رو هر 100 تا الی 200 کیلومتر بتونید در پایگاهی بتونید انرژی برقی باتری شارژ کنید و به همین دلیل و به همین ترتیب میشه مثال زد که خود امریکا با توجه به اینکه توربینای بادی زیادی داره و در خود تگزاس که زمانی انرژی فسیلی رو استفاده میکرد و به اصطلاح مرکزی بود برای نفت در دنیا معروف بود، سابقش به 1920 حتی قبل از ماها برمیگرده یا قبل از 1860، الان تبدیل شده به 9000 مگاوات انرژی بادی که اینا رو صادر میکنه و همینطور مثلا آمریکا به صورت توربینای ترمینالی که داره میتونه از این توربینای ترمینال تا 2000 برابر اون که ظرفیت خودش هست در آینده داشته باشه. پس در یا فرض کنید کشور آلمان و حتی چین که مثلا به صورت انرژی خورشیدی در بزرگترین مرحله تولید کننده جهانه